خوشبختانه عادت سفر هم که عرض کردم هوشنگ سیحون جزو عادات دانشجویان کرده بود برای ایرانگردی و من هم معتادش شدم، دیگه ازم دور نشد. به جز تعطیلات 13-14 روزه نوروز که با بچه ها می رفتیم سفرهای تابستانه و پاییزه دیگری هم من داشتم که می رفتیم و قطعا گاهیش رو به قصد عکاسی می رفتم. اولین نمایشگاهی که گذاشتم عکسای سیاه‌سفیدی بود که از سال 48 تا سال 52 در دانشکده در سفرهای دانشجویی گرفته بودم از ایران، همشون سیاه و سفید، چون که اون موقع فیلم های آکفا یا کوداک سیاه سفید می گرفتم و عکاسی می کردم. بسیاری دوستان اسلاید می گرفتند و بعضی ها هم که پولدارتر بودن 2 تا دوربین داشتن، هم نگاتیو داشتند هم اسلاید. چاپ های رنگی خیلی اون موقع خوب نبود، عکس رنگی. اما همیشه در سفرها من قطعا عکاسی سیاه و سفید میکردم و بسیار هم دوست داشتم. این گنجینه غنی که از ایران خوشبختانه موفق شدم در طول اون سالها جمع بری کردم رو چند سال پیش قصد کردم که سال 88 قصد کردم که اسکن بکنم. تمام این نگاتیف ها رو اسکن کردم و برای اینکه از بین نره، بعضیشون متاسفانه رطوبت هم خورده بود، چسبیده بود به هم دیگر و اونا رو نجات دادم. و وقتی مرور میکردم بدم نیامد که این عکس‌ها رو به نمایشگاه بذارم. عکسایی که بعضیش اصلا وجود نیست. شما غیر ممکنه اصلا یزد رو برید بالای بام مسجد جامع و دیگر اینجوری ببینید. یک تیر یا دکل یا آنتن در اینجا موجود نیست. شهر یک دست، زیبا، همون شهر ارگانیکی که هممون میشناختیم، یا پشت بام های کاشان که دیگر نیستند این شکل شمایل. و چقدر خوب شد این کار کردم. ایرانی که دیگر موجود نیست و جاش رو بقالی و برج و این هم بم که اونم زلزله تخریب کرد اگر آدم ها نکردن. به قصد معماری میگرفتیم برای اینکه شاید درک بکنیم این عظمت فرهنگ با شکوه معماری ایرانی رو، شاید درک بکنیم که چه میکردند آنها. نمایشگاه بعدی که باز قصد کردم، باز یک سفر نوروزی رفته بودم به ترکیه. یک پارکی توی استانبول هست، گلهانا پارک، همون گلخانه خودمانه. چراغ‌های پارک روشن شد و آسمان یک آبی زیبایی شد و حیرت انگیز بود برای من. پرندگان شروع کردن به برگشتن گویا به لانه‌شون. اول کلاغا اومدن، بعد کبوترها اومدن، بعد درناها اومدن، بعد لکلک‌ها اومدن. در هر 5 دقیقه یا 10 دقیقه فاصله ای اینها تفاوت کردن و من دیوانه‌وار عکاسی میکردم. اسمش هم گذاشتم حسرت درناها. اون یک نمایشگاهی بود در خانه هنرمندان سال 90. در همون زمانها که مشغول اون نمایشگاه بودم و در حقیقت چیزی که در پاریس اتفاق افتاد، بعد حضور حالا داعش، چیزی که در چین اتفاق افتاد، یا خیلی هندوستان اون کشتن توی هتل ها و این اخبار تلویزیون بسیار من رو پریشان کرد که هر شب وقتی که بازش میکنیم که آگاه بشیم، اما با یک تلخی میریم میخوابیم. مدام داریم از
جنایاتی میبینیم که آدم‌ها دارن انجام میدن و تلویزیون‌ها پر شده از این اخبار و فیلم‌های سینمایی هم همینطور. فیلم‌های سینمایی که آقایان میسازن در هالیوود پر از قتل و جنایته. آقای تارانتینو اگه 4 تا خون تای فیلمش مثلا نپاشه به دیوار، مثل که شب خوابش نمیبره. به قول پرویز دوایی اسمش گذاشته تارانکولا. خیلی اسم زیباییه، چسبوندتش به اسم دراکولا. این حیرانی در این چیز منجر به نمایشگاه طبیعت بیجان من شد. یاد نقاشی‌های از دوران کلاسیک و حتی مدرن افتادم که تمام نقاشان طبیعت بیجان نقاشی کردن. از خیلی قدیمی‌های کلاسیک بگیریم، قرن 15 16 بیان جلو همجور نگاه بکنیم، می‌بینیم که مثلا از شکار قرقاول‌ها مرغابی‌هایی دارن که آویختن، بغلش میوه‌ای گذاشتن یا ظرف و ظروفی، پارچه‌ای و عکاسی نقاشی کردن. مدرنیست‌ها هم همینطور. سزان داره، پیکاسو داره، ماتیس داره، همشون دارن. همشون طبیعت بیجان رو اومدن اتفاقات بخواه. ولی این نگاه کردنی که اون موقع اون نقاش کلاسیسیست کرده که یک قرقاول گذاشته از یک شکار که حتی مثلا مال کمال‌الملک هم داریم که تو کاخ گلستان هست، یک شکار پشتشه، کشتن یک جانور پشتش نیست. اون نوع ذهنیتی که ما امروز پیدا کردیم که خوشبختانه خوبه، همین تفکر سبز یا محافظت از محیط زیست و اینا که خیلی خوبه، همه اینهایی که حتی شکار میکنیم داریم یک موجود زنده رو از بین میبریم. بگذاریم از انسان، در مورد حیوانات هم ما داریم این کارو میکنیم. من اومدم دوباره یک بازسازی عکاسانه از نقاشی‌های طبیعت بیجان خواستم بکنم. بسیارم سخت بود برام، بسیارم تلخ بود، بسیارم نمایشگاه تلخی بود. از کشتارگاه‌ها سپردم کله‌های حیوانات رو می آوردن برام و با تزئیناتی، با بک‌گراندهایی که می ساختم عکاسی کردم، با اشیایی که دور و بر حالا ماهی‌ها یا پرنده‌ها مثل همون نقاشی‌های کلاسیک قدیمی، این همون نورپردازی ها رو سعی کردم بکنم، دوباره فلاشایی تامین کردم، دکورها رو میچیدم، نورپردازی های خاص تقریبا شبیه کلاسیک انجام دادم و این دوره رو از جانوران مرده طبیعت بیجان عکاسی کردم که عکسای تلخی بود. این میان عکاسی کردن ها یه 20 سال پیش دارای یک دوربین پانورامای هاسلبلاد شدم. دوربین زیبایی، 2 فریم بغل هم میگیره و از اون موقع یه خورده عکاسی پانورامیک کردم که یک دوره عکاسی 7-8 ساله پانوراما دارم که دوره جذابی بود. نمایشگاه نذاشتم ازش ولی خیلی برای من جذاب بود پانوراما دیدن. اصلا مدتی عادت کرده بودم ببینم چه جوری میشه که یک منظر افقی رو انجام داد. قرار بود یک کتابی هم ازش در بیارم، یک ترجمه فارسی هم مثل اون چیز خط‌نگاره هایی که لغت ساختم برای این درست کرده بودم که بذارم اسمش رو پهنه نما. آخرین دوره آینه هاست که ادامه داره. از 7 سال پیش شروع شد. اولینش رو در کلوت کرمان اتفاق افتاد. احجامی درست کردم برای خودم با آینه های 50x50. یکی یک مکعب آینه‌ای، یکی هم یک هرم سپر و بردم اونجا گذاشتم که از منظر اونها توی این آینه ها بگیرم. بد نشد. اما دم آمدن چون آینه ها رو گونه‌ای ساخته بودم که همونجا چسبوندمشون به هم، چون نمیشد این حجم رو با خودم سفر دراز از تهران ببرم. دوباره وقتی که اینها رو شکافتم که بذارم برگردونم برای بعد، تکشون رو گرفتم دستم و
گرفتم جلوی دوربین ببینم چه اتفاقی میفته. بعد یکی از دوستان رو صدا کردم، او هم یکی دیگر رو گرفت. من دوتایی اینا چه اتفاقاتی میفته. اتفاق تازه‌ای افتاد. دقیقاً سال بعد به این قصد تعدادی آینه با ابعاد و اشکال مختلف ساختم و یک سفر مجدد دوباره به کلوت کردم و این رفتار رو طراحی شده تکرار کردم. خب کرمان هم بودم، از یزد هم عبور کردم. این برنامه رو شروع کردم از سال سوم ادامه دادن با معماری های ایران و همینطور معماری هایی که توش آینه است، مثلا کاخ گلستان که اصلا آینه در معماری ایران باهاش کار شده و ما اگر این طرف آینه بگیریم میتونیم چه کار بکنیم. و اصلا معماری ایران چقدر ظرفیت داره که ما تو آینه ها بازتابش بدیم. اینی که از خشت ساخته شده یا آجر، خشت پخته، خشت خام، خاک و آسمانه و آبه. همه چیزی که معماری ایران با نهایت اعجاب انگیزی تونسته که برای زندگی ایرانی ها بسازه. تلفیق همه این عناصر، آب و باد و خورشید و نور و سایه و همه اینها بازتاباش تو آینه چی میشه. این تمرین و تجربه رو همینطور چندین سال ادامه دادم تا مجموعه ایران در آینه شد که همچنان ادامه داده. در سفرها آینه رو میبرم و در سفرهای خارجی هم که رفتم باز چندتایی با خودم بردم که اونجاها هم بعضی جاها جوابهای بدی نگرفتم. حالا در ایرانش رو دارم ادامه میدم و آینه ها رو همیشه همراه خودم میبرم.